اسلام دارم از اون که در انجمن آزاداندهشون. یک دیگر سوال، همین شراف‌الدین در جلسه دیروزه از حزب نهضت اسلامی تاجیکستان طرفدار داشت یا نه؟ زیاد طرفدار داشت. گفتم که 2 آواز برای او کمی کرد. اگر او همراهانش همین خیلی با چنین لحن مناسبت نمی کردن و با دیگر عضو اونجا بسیار گپ‌های دغل شنیده شدن، چون به نظر می رسید که این بنده خدا با همین راه از پیمان رفتنی است و از خود هنگامه ساختنی است که یک خیب با گفت آذر زمان گویم یک خیب کند و در گرد همین خیب امروز من و شما گپ زنیم و پگاه آزادی و پگاه دیگر ممکن یگان رسانه با نفوذ دیگر دنیا در این باره گپ زند که او تا مدت چهره سیاسی بگردد و من از خدا امید دارم که این برادر چهره واقعی سیاسی میگردد، بخیر چهره واقعی سیاسی، چون این یک درس سیاسی بود برای او، درس سیاست و چهره واقعی سیاسی میگردد، چون این برادر جوان است. ما سنمان به یک جا رسید و برای تاجیکستان اونقدر کادر زیاد ندارد. درس اولین سیاسی او نبود و گروه 24 هم همین خیل هر روز باید این جوانی است. در گروه 24 در گروه 24 آن چیزای نافهمی هایی که شد این تماما کودک بود. امروز که همین نافهمی شد خیلی جوان است و جوان هم نیست. امیدواریم که خب آینده خوب سیاسی داشته باشد. سلامت باشید.